बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. خب میم دا start mill merge. The start mill merge همراه ما لیتر است ایمیل مسیج envelopes label directory normal word document step by step mill merge wizard. سلکو از جمله زنمیا که است ما لیبل و انولپس اینجا خوانیم که ما میتونیم جدا جدا ایره هم مثلا کار کنیم. انولپس کار میکنیم کلیک کن آپشن های شما کار کن. لیبل کار میکنیم کلیک کن آپشن هاش برای ما باز شد. چیزی که دوجه خوانده اینجا باز آمده. مگم کلی را که است باز در اینجا آپشن اخری آمده. step by step mill merge. میل مرج به خاطر چی استفاده میشه؟ مردم میل مرج که از در زیادتر جای استفاده میکنه. مثلا اینویتیشن لیتر اگر تو میخوای مثلا یک خط باشه به هزارها نفر او را در یک وقت در کوتاه وقت رای کنی مثلا جور کنی برای کنی برش یا یک کارت است از یک کارت تو میخوای 100 دانه کارت به خاطر شاگرد خود جور کنی هم برای از استفاده میشه. پس میایم اول مثالی که کار میکنم او از کارت است. به خاطر کار جور کردن پیش از اینکه ما را کار کنم باید کار جور کنیم. کارت از طریق اینسرت مینیم بعد از اون تکست باکس انتخاب میکنم میگم درا تکست باکس این انتخاب کردم در اینجا یک تکست باکس را استفاده کردم دقیقات ای را سلیکت کردم دبل کلیک کردم بعدا آمدم در فیل کلر مثلا این قسم کلر دادم برای زو و لاین کلرش که گفتم این قسم باش. از او بعد آمدم در موبایل نزدیک کلیک کردم گفتم student ID card کنترلی را سندر بردم کل زیر سلیک کردم انوزیشن کردم بولدم کلیک بعد از او اینتر کلیک کردم کنترل ال طرف چپ رفتم اندازه خط پس چی کردم خورد کردم نوشته کردم که student name is oh god student name shift double dot enter پروگرام گفتم برش shift double dot enter و ادرسش رو گفتم برش فکر کوئی نمی چند دانش جای عکس هم برش میمونم مثلا آمدم در کدام جای پس در اینسرت در تکست باکس درا تکست باکس در قاعده اینجا کلیک کردم جای عکس صحیح شد جای عکسش هست. پس بعد که کار جور شد دقیقات از این کلیک نمیکنی در تکست باکس این طرف بیرون کلیک میکنی میای در میل مرج میلینگز start میل مرج step by step میل مرج ویزارد لیتر انتخاب میکنی چون ما لیتر کار دارم لیتر اگر مثلا انولپس کار داشتی نیکست کلیک میکردی صحیح است با مو گواسته یا انولپس آپشناش کار میکردی نه چیزی که قبلا خواندیم. پس ما میایم لیتر کار میکنیم لیتر گفتم نیکست بعد از یوز کرنت داکومنت گفتم این داکومنت موجوده استفاده میکنی این استعمال میکنم گفتم اگر تو میخوای کدام صفحه‌دگی باشه از این تمپلیت و اگر کدام صفحه‌دگی باشه از این طریقه میتونی میگم نه دمی داکومنتی که تو فعلا کار میکنی کدام از استفاده میکنی میگم نه برادر ما چی میکنم نه یوز کرنت داکومنت اینمی داکومنت موجوده استفاده میکنم بعد از اون نیکست انتخاب کن. خب use an existing list کدام لیست تیار جور کردگی است از کدام پروگرام اوتلوک میاری کدام کانتاکت اگر نه خودت نو جور میکنی میگیم نو جور میکنم بعد از بیاد کرییت وقتی که کرییت آمد سال کو برای ما بسیار یک لیست کالان آورد برای ما تایتل فرست نیم لاست نیم کمپانی چنین چیزا رو ما کار نداریم ما فقط دمی کارت خودی که مجبور میکنم یک نام شاگرد پروگرام و ادرسش کار دارم. پس به خاطر از اینکه یارو دیلیت کنم ما پس میام در کاستماایز و بعد از او یا کل از رو ما دیلیت میکنم دیلیت یس این دیلیت ما از طریق کیبورد میکنم آلت دی چون پایین دی اندرلاین است این ما آلت دی کلیک میکنم و یس کلیک میکنم وای یس کل از چی میشه دیلیت میشه کل از اینا دیلیت کردم. حالا میخواستم اینمی فیلدار اضافه کنم میگم آرت چرا نام شاگرد بعد از گفتم آرت چی پروگرام آرت میکنم اوکی بعد از گفتم آرت چرا ادرس فقط اوکی کلیک بعدا اوکی ثبت کی را بنام خب اول تو میگه نام شاگردات نوشته که میگم شاگرد است به نام اسلام چی میخونه ویندوز میخونه. خب از کدام جاست میگم از کابل تاب دیگه سلام است اکسل میخونه از کدام جاست از پشاور میگه دیگه سرباز است ای چی میخونه اکسس میخونه و از کدام جا میاد ای از بغلان است. با می شکل چند چه قدر کارت که تو نوشته کردم میتونی میخوای نوشته کنی نوشته کردم میدونی جا فقط اوکی کلیک کن بعد نیره ثبت که یک نام بده میگم آیدی کارت اوکی آلی به روبروی اس نیم
یک تاب بزن که روبروی تو مطابق از بیا بعد بیا بگو اینسرت مرج فیلد اینجا اسنیم برای ما بیار د اینجا بیا کلیک کو بگو اینجا چیکو برای ما پروگرام بیار اینسرت کلیک کو د اینجا بیا کلیک کو بگو برادر اینجا چیکو برای ما اینجا برای ما ادرس بار بگو اینسرت اوکی عالمی خواستی کارتا یا جور شوا پس بیا کدام جای دا فینیش میل مارج ایرا کلیک اگر میخوای دایرکت پرینت کنی ایرا کلیک کو چاپ میکنی خدا چاپ کدام چی رو چاپ میکنی کلی ریکارد را کنه ریکارد موجوده صفحه یک ریکارد اگر فرام از یک گرفته الی 3 دادن ریکارد 3 زور چاپ میکنی یا اول اگر کلیک کنی کلی زور اگر تو میخوای نه چاپ نمیکنی در صفحه جدید نتیجه زور میبینیم فقط کلیک کو بگو ادیت individual documents کلی ریکارد را میگم بله اوکی کلیک کو در صفحه نو در داکومنت نو برای ما کارت جور کرد یک کارت به نام بخاطر اسلام ویندوز میخوان از کابل است دیگهش که است اسلام است اکسل میخوان از پشاور و دیگهش هم که است سرباز اکسس میخوان از بغلان به می شکل بازارها ریکارد شما چی کردن میتونین جور کردن میتونین یک مثال ساده بود که من کار کردم کارت که شما جور میکردین خوب یک دیزاینر که مقبول برای زوبتین مثلا این که دبل کلیک کردین کار از این طریق بتن کارم استایل کارش بدل کن مختلف استایل کاست یک مقبول استایل کار برش بگی صحیح است مقبول تا چقدر کار میکنی این مقبول میشه اینمی عنوانش که سلیکت کردین این دیگه مقبول استایل بده از این طریق بدیجه و برادری به این شکل باشه باز به این شکل باشه به خاطر این کارت نه یا مثلا این میگم به این شکل باشه پس این کنترل زد کلیک کردم هم تکست سلیکت کردم بر تکست اومدم از این طریق یک فرمت میتونم برش گفتم به این شکل فرمت باشه من فکر کردم که فرمت از است صحیح است این چیزهای دیگه را هم میتونیم مقبول دیزاین کابتی یا مثلا تکست باکس نمی داخل کی است دبل کلیک کیرا دبل کلیک کردی بیاد دیگه استایل انتخاب کنش عکس میگم به این شکل باشه صحیح است یعنی استایل که است مربوط خود شما میشه اینا من پس کلوز کردم نه دیگه اصل کو امرای میجی چیز سلیکت ریسیپنت تایپ نیل سونمو گاباس این از این طریق کار کردیم یا مثلا که مدام اگزیستینگ لیست ثبت شدگی رو کار میکنی یا اس پروگرام اوتلوک کدام کانتاکت مطلق نفر میاری ادیت ریسیپنت لیست اینمی چند کار جور شد سه تا لیست جور کردم میخوای از اون سه تا یک دونه زوس شما دیگه که من بگم می سرباز کی است آی دی کارت زیر جور نکو ایرا از می آی دی کارت چیکو بکش فقط اوکی کلیک کو دیگه کارت اگه توی جا اومدی ایرا کلیک کردی و آل اوکی فقط دو نفر جور میکنی یک و دیگه دو میشه چرا دیگهش کس ما گفت می نباشه باید و دیگه هایلایت مرج فیلد اونمو فیلدها را بر چی میکنه سلیکت میکنه بتا این فیلد است دیگه از او بعدی طرف سال کنه اشتاق دا ادرس بلاک که است ما بعد د اینویټیشن کار میکنم گریټینګ لاینز هم با د اینویټیشن بعد کار میکنم یعنی دای کارت با کار نمیاد اینویټیشن اولی پشت از که مثالی که ما کار میکنم او از اینویټیشن است مرج فیلد بعد گفتم خب با این طرف سال کو از او بعد نوشته شده چی نوشته شده وقتی که را کلیک کردی میخوای کدام ریکارد بعدی را ببینی صحیح است یا مثلا میخوای مرج ریکارد مرج کنی جا بیاری خب چیزایی که ما از این طریق کار کردم از این طریق هم فعل این کردم میتونیم خب به هر صورت از او بعد امرای ما چیست نوشته شده میچ فیلد میخوای یک فیلد امرای دیگه مقایسه کنی و این خو اپدیت است که نمی لیبل که ما از طریقه لیبل جور کرده باشه میخوای اپدیت کنی به شکلی که شما رو میدهید در رفرنس یا اپدیت کار کردم اون مو اپدیت است فقط اون مربوط لیبل میشو دیگه جا بود پریویو لیست میگه والا اگه ما نتیجه زیرا میبینی که نتیجه زی چه قسم چی میه یک کلیک برات نشون میده که سلام میبینی نتیجه زی است صحیح است بعد نتیجه زور نشون میده دیگه ریکارد است مثلا ریکارد اولی نتیجهش نشون میده ریکارد اولی نمیسته ریکارد مثلا دومی رو نشون میده دومیش کسی نمیسته سومی رو نشون میده سومی فقط پریویو کلیک بعد چی میکنه بازم تو استپ بای استپ نشون میده بعد یا اینجا بعد نشون میده که چند ریکارد داره تو یک دو سه چند ریکارد مثلا دوم سوم صحیح است هم اوج تغییر میخورم بعد نشون میده دیگه کدام کس از پیش گم شده باشه از این طریق میتونی فایند کنی بگو برادر برای ما چی اسلام چی کو دس د کدام جه د اسنیم برای ما پیدا کو فایند نکست کلیک کنامش نوشته کو بگو فقط فایند نکست بر دو چی میکنه بر فایند میکنه و ار تو چک فور ایرور اتوماتیک چک فور ایرور میخوای کدام چی اشتباه میشته باشه او رو چک کده میخوای چک کنه بعد بیاد اینجا کلیک کو وقتی که سی آپشن است مثلا من اینو میره کلیک کردم گفتم کامپلیت the merge with passing report error in a new document ای مل مرج برای ما کامپلیت کو اگر مشکل باشه ریپورت از اون برای ما بکش فقط کلیک کن صفحه نو برای ما کشید کدام مشکل دوجا نبود صحیح شد این آپشن بعضی آپشنایی بود که مربوط به میلینگ میشد خب از اون بعد میام یک آپشن اینویتیشن بعد کار میکنم که مثال اینویتیشن که یک مثلا یک خط از با هزارها نفر نوشته میگین اول میام نوشته میگن که اینویتیشن لیتر
کنترلی سنتر بردم، این سلکتم کردم، از طریق یک دیزاین مقبولم دادم، از طریق از چه شد، از هوم گفتم این چه قسم دیزاین داشته باشه، این می دیزاین صحیح است. از او بعد اندازه زیر مگذره کلام کردم، در پایین نوشته کردم، طرف راست رفتم اندازه زیر خورد کردم، آمدم خط نوشته کردم، این خطم استایلش چی کردم، این ساده کردم. خب اینم استایل فکر کنم گرفتم، فقط اینتر کلیک کردم، بالا ازی پایین ازی آمدم نوشته کردم، طرف بالا رفت نوشته کردم که نام فرند نیم. خب فرند شما فکر کنید و ادرس هر رسید است بخیر میخوای بنده ولایت ختم ترای کنی، نام از نوشته میکنی، ادرس از طریق اینترنت یا ایره چاپ میکنی. فقط بعد از بیاد چیکو در ملینگ که اومدی، در مل مرج که اومدی بگو step by step مل مرج wizard use an existing list. صحیح ایره من بخی پاک میکنم، آمد اینجا step by step مل مرج. خب ایره کلیک کردم، بعد از او گفتم next previous. خب تایپ نیو لیست چون یا مرحله ازی پیش رفته اینمی مرحله بود، لیتره که انتخاب میکنی next، بعد از use the current document next تایسته، بعد از او تایپ نیو لیست create می رفتی و یا را کستومایز میکردم، all delete میکردم کل ازیره alt a f name یا friend name و دیگهش هم گفتم alt a دیگهش address. اوکی یک اندیوال اسلام نام داره از شور میه دیگه سلام است از کابل و می شکل دیگه فقط اوکی کلیک کو ایره ثبت کو invitation. اوکی بعد اینجا insert merge field برو یار insert کو و دیگه ایشم بگی چی کو insert کو دیگه ایشم insert. فقط حالا اگه تو میخواستی یار چی کنی، اگه در بالا از مثلا میخواستی greeting line بیاری یا مثلا از این طریق ادرس بوک مثلا تو را میگه که وقتی که تو مثلا ادرس مدرسه اینسرت میکنی به چی شکل باشه، به این شکل، به این شکل، به این شکل، کدام شکل ساده باشه، در کدام فرمت باشه، خو بلاکس است ادرس بلاک. پس در greeting line آمدم ایره انتخاب کن، اوکی کلیک کو، حالا که انتخاب کردی فقط دیگه بیا بگو edit image individual، اوکی کلیک کو، سل کو برای محمد دیر اسلام امون نامی چی نفر برای ما آورد. صحیح است در بالا اگر تو ایران نوشته نمیکردی هیچ فرق نمیکرد، سل کو ایره که نوشته میکنه در هر رقم برو چک دیگه نوشته کرد دیر سلام. پس اگر خواسته باشی بدون از جدا بیاری مثلا اینو میشه گم کو. صحیح است برو در کدام جای دیگه که اومدی فقط edit individual document اوکی کلیک کنه برای ما دیر اسلام ادرسش نمیسته اینو خط نوشته شده برش دیگه به می شکل دیگه میشه. اگر شما 1000 دانه را خواسته باشین با 1000 نفر خانه پوری کو، با 1000 نفر چی میکنه برای ما اینویتیشن لیتر جور میکنه. خوبی بود اخیری بخشی مینوی میلینگ.